برو پرسا. اوه دیکوی دیکوی بیا من هیچی ندارم اومدی این شمشیرلایه نه میتونیم بگیریم اصلا دمیج المنتال نمیده کاش چرا بابا با اون چیزش میزنی نه شارژ میشه اینو پر میشه پسیوش پر میشه شیلتو پر میکنه هر کیلو بگیری آهن تو تمام شد بزن خبره خوشت بیا آقا hold the line من تانکم I'm a slave to the music that you play. اینجاش هست صداش خیلی بسته من که ندارم همین وانده کن من دارم میکشم نه کن اونجا رو چیکار نمیکنه نمیکشه خب برم من پشت تو دارم گیر افتادم بابا من گیر افتادم میکشمشم خودمه 40 رفتم باشم کماگران میکنم یعنی 10 تا از اینا هستم یا اول چقدر میزنم جونه میشه به یه نهایت رو تک کنیم شمشیر اصلا یه بازه دیگه است انگار باید چیزش کنیم آپگریدش کنیم برو حالا